به نام خالق هستی، رازهای روانشناسی تاریک، فصل 6. راز برنامه نویسی عصبی زبانی. برنامه نویسی عصبی زبانی NLP چیست؟ NLP روشی است در بردارنده تکنیک‌های روانشناسی در سطح ارتباطی با ضمیر نیمه آگاه و ناخودآگاه قربانی است. اگر این واژه را بخش بندی کنیم، نورو به معنی عصب، لنگویج به معنی زبان و در آخر پروگرامینگ که در اینجا به معنی نحوه عمل کرده یک چیز است دست خواهیم یافت. کاربرد NLP چیست؟ یک شخص می تواند از NLP برای ارتقاء سطح هوش، نحوه برقراری ارتباط با دیگران، طرز فکر و حتی ظاهر خود استفاده کند. NLP این قدرت را دارد که هر بخش از هر فرد را اصلاح کرده و یا تغییر دهد و اگر در جای مناسب خود از آن استفاده شود بسیار اثرگذار و سودمند خواهد بود. مدلسازی NLP. مدلسازی NLP روشی برای بازسازی و تکثیر کمال است و از آن میتوان در ارتباط با افراد، گروه‌ها و سازمان‌ها بهره برد. با درک اصول روانشناسی و سازوکارهای اساسی استدلال که پایه و اساس توانایی و رفتارهای انسان است، میتوان تمام رفتارهای انسانی را برنامه ریزی کرد. موفقیت مدلسازی به نحوه آموزش آن بستگی دارد. تاریخچه مختصر NLP. گفته می شود که بررسی های مربوط به NLP از دهه 1970 و توسط ریچارد بندر، دانشجوی ریاضیات و علوم رایانه‌ای آغاز شده است. او بعدها موفق به تحصیل در علوم رفتاری شد و بدین ترتیب NLP را به وجود آورد. ریچارد بندر همچنین با دکتر جان گریندر، استاد زبانشناسی، همکاری داشت و این همکاری منجر به ایجاد NLP از طریق برنامه ریزی های کامپیوتری و زبانشناسی شد. 3 اصل اساسی NLP. معنای کلی هر ارتباط در نحوه پاسخهای دریافتی حاصل از آن یافت می شود، نه در هدف اصلی برقراری آن ارتباط. این جمله به این معناست که آنچه حائز اهمیت است درک قربانی NLP از هدف برقراری یک ارتباط و در نتیجه بازخورد فرد به قربانی این رابطه است. برای هر آن کس که از NLP استفاده می کند لازم است که بداند راه ایجاد رابطه و علت ایجاد آن اهمیتی ندارد و نکته و موضوع اصلی نحوه پاسخدهی و واکنش فرد سوژه به NLP است. نقشه پیش روی شما هنوز جزئی از قلمرو شما محسوب نمی شود. این اصل بیانگر رابطه موجود میان یک چیز و شیوه ارائه دادن اطلاعات درباره آن چیز است. این بدان معناست که حقیقت موجود با تئوری توضیح داده شده متفاوت است. این مثال را در نظر بگیرید که فردی تشنه است و نام انواع نوشیدنی ها را می نوشد. این فرد پس از شنیدن توضیحات مربوط به نوشیدنی ها همچنان تشنه است، چرا که هیچ نوشیدنی حقیقی هنوز به دست او نرسیده است. در حیطه NLP می توان این اصل را در جلسات رواندرمانی مشاهده کرد، چرا که وقتی از یک فرد می خواهیم که زندگیش را توصیف کند، آنچه از او می شنویم تنها نقشه‌ای از زندگی اوست و نه تنها حقیقتی که ما به دنبال آن هستیم. رفتار و طرز برخورد به طور ذاتی به سمت انطباق و سازگار شدن تمایل دارد. این اصل بیان می کند که افراد تغییر پذیر هستند و تمایل به انطباق دارند و این روند بسیار سریعتر و آسانتر از آنچه مردم فکرش را می کنند رخ می دهد. این اصل غالباً در بسیاری از تغییرات رفتاری در مدل‌های NLP مشاهده می شود.
درست مثل وقتی که رفتارهای مضر مانند مصرف اعتیادآور و پی در پی الکل با رفتارهای پذیرفته شده مانند نوشیدن آب به طور پی در پی جایگزین می شود. ارتباط کلامی. پیشنهادات کلامی نسبت به پیشنهادات غیر کلامی پیچیده تر هستند، چرا که کلماتی که برای هیپنوتیزم و تاثیرگذاری مضر بر یک فرد استفاده می شوند ممکن است در وهله اول بسیار زیبا و ظریف به نظر بیاید. مثال این موضوع وقتی است که یک هیپنوتیزم کننده برای القای حس خودکشی به فرد از کلماتی فریبنده با ظاهری زیبا استفاده می کند و به بیان ادبی مفاهیم شرورانه مد نظر خود می پردازد. ذهن قربانی نیز آن افکار را بدون زیر سوال بردنشان و به خاطر ظاهر کلامی زیبایشان میپذیرد. الگوی پنهانی استفاده شده از طریق این کلمات تأثیری مشابه این دارد که فردی را متقاعد به نوشیدن آب کنید و لیوانی زهر به دست او دهید. قربانی در این حالت باور دارد که آب برای سلامتی و شادابیش مفید است و به همین خاطر بیشک لیوان زهر را سر می کشد. مشکل بزرگی که درباره بکارگیری این چنینی واژگان وجود دارد آن است که قربانیان عموماً به سرعت به دستور پنهانی زیرین کلمات عمل می کنند، چرا که هیچگاه متوجه زهرآگین بودن پیام دریافتی از کلمات فرد هیپنوتیزم کننده نیستند. تکنیک کلامی دیگری از این دست نیز وجود دارد که در آن فرد هیپنوتیزم کننده با کنترل و تغییر تون صدا و نحوه ادای کلمات بر ذهن قربانی خود تأثیر می‌گذارد. ارتباط فراکلامی. تعامل فراکلامی به این معناست که آنچه اهمیت دارد تون صدا و نحوه بیان شماست، نه آنچه میگویید. آنچه در این مبحث بیان می شود آن است که شما ممکن است یک پیام یکسان را بسته به نحوه بیان آن خسته کننده و یا مهیج بیابید. در وضعیت‌های مختلف استفاده از ارتباط فراکلامی یک بخش جدا نشدنی و لازم برای برقراری ارتباطات مناسب است. ارتباط غیر کلامی. این امر از طریق زبان بدن حاصل می شود که شامل وضعیت بدن، حالت صورت، حرکات بدن و همچنین نشانه هایی است که هیپنوتیزم کنندگان در محیط اطراف خود قرار می دهند. این امر ممکن است در ابتدا عجیب و حتی مسخره به نظر بیاید، اما جالب است بدانید که حتی سیاستمداران برای القای نظرات مختلف خود در شرایط متفاوت و مشخص کردن هدف و خط مشیشان طی سخنرانی‌هایشان خصایص و جوانبی از خود همچون حالت موهایشان را تغییر می‌دهند. یک هیپنوتیزم کننده حرفه‌ای قادر است که مفهوم احساسی حالات مختلف بدن را درک کند. مثالی از این دست فردی است که دچار کلروفیا، ترس از دلقک است. فرد هیپنوتیزم کننده ای که قصد دستکاری عاطفی در افراد را داشته باشد می تواند با دانش خود از زبان بدن حرکاتی مشابه دلقک ها در اعضای بدن و تحرکات خود ایجاد کرده و به راحتی موجب ترس و وحشت فرد سوژه شود. آلبرت مهرابیان به مطالعه نشانه‌های رفتاری غیر کلامی و تضاد گاه آن با مکالمات چهره به چهره علاقه داشت. او موفق به ارائه مدلی با 3 عامل اصلی شامل انتقال احساسات از طریق چهره به چهره، ارتباط غیر کلامی، حرکات، زبان بدن، تون کلام و در آخر کلمات مورد استفاده در مکالمات شد.
NLP تفاهمی. تفاهم یکی از مهمترین مسائل موجود در روابط روزانه است. تفاهم در واقع آن ارتباطی است که وقتی با فردی ایجاد می شود، شما در دل با خود می گویید احساس می کنم که ما قراره دوستای خیلی خوبی برای هم باشیم. جادوی تفاهم. وقتی چهره دوستانه یا خندان می بینیم، اتفاقات زیادی در بدن ما رخ می دهد. مغز این تصویر را به شکلی قابل درک پردازش می کند. این تصویر ایجاد شده به تالاموس ارسال می شود. سپس تالاموس این تصویر را دریافت کرده و به لوب‌های پیشانی می فرستد که موجب آگاهی ما می شوند. در همان زمان اعضا و ماهیچه‌های صورت شکلی برای نشان دادن شادی و حس خوب به خود می‌گیرند. اطلاعات سپس به سمت تالاموس باز می‌گردند و در سیستم لیمبیک ذخیره می‌شود. سیستم لیمبیک از این اطلاعات استفاده می‌کند و آن را در قالب احساسات و خوشحالی تفسیر می‌کند. سپس بدن ما، آمیگدال، احساسی از لذت را در جایی ایجاد می کند که به واسطه آن می توانیم احساسات سایر افراد را نیز درک کنیم. افزایش NLP تفاهمی. ترکیبات جادوی تفاهم. شنونده فعال. این مفهوم به این معناست که گوینده برای تفسیر حرفهایش و پاسخ دادن به سوالات مخاطب زمان بیشتری صرف کند تا بیان حرفهای خود. شنوندگان در این حالت بلافاصله منظور کلام شما را درک کرده و آن را به خاطر می سپارند تا بعداً از آن استفاده کنند. شنوندگان علاقه دارند که با طرح سوال و توضیح و تشریح آن متوجه مفهوم مد نظر فرد گوینده شوند. در مفهوم عملی‌تر، بسیاری از مربیان از این روش ارتباطی استفاده می کنند. نتیجه این شیوه ارتباطی آن است که فردی که تحت آموزش قرار دارد باید احساس ارزشمند بودن و شنیده شدن داشته باشد. علاقه قلبی. گاهی اوقات از آن با عنوان تلپاتی یاد می شود، چرا که فرد در این حالت قادر است حرفهای بیان نشده طرف مقابل را بشنود و آن را تفسیر کند. علایق و اعمالش را پیش از رخ دادن عملی بداند. فکرش را بخواند و حقیقتاً به الگوهای جهانی شناخت فردی دست یابد. وقتی چنین گرایشی نسبت به فردی دارید، می توانید در کنار حرفهایی که می زند آنچه نمی گوید را نیز بشنوید و پیش از بیان کلمات حرفش را بخوانید. در این حالت شما تصویری از شخصیت فرد مقابل و طرز تفکر او خواهید داشت. لبخند. مردم به دلایل مختلفی لبخند میزنند و بیان شادی تنها یکی از این دلایل است. انواع مختلفی از لبخند وجود دارد و از میان آنها میتوان به لبخند واقعی، لبخند متفکرانه، لبخند از سر ترس، لبخند از سر نفرت، لبخند ترحم‌آمیز و لبخند ستمگرانه اشاره کرد. دانیل مکنیل، نویسنده کتاب چهره، یک تاریخ طبیعی، در کتاب خود چنین میگوید که لبخند زدن یک امر طبیعی است و حدوداً از اوایل تولد کودک نمود پیدا می کند. اولین لبخندهای کودک 2 تا 12 ساعت پیش از درک کودک از لبخند زدن رخ می دهد و به نظر بی علت و نامفهوم به نظر می رسند. کودکان به سادگی آن لبخند کوچک را بر روی چهره می نشانند و به واسطه‌اش باعث افزایش محبت در پیوند خانوادهشان می شوند. ظاهر. افراد بصری برای درک جهان بر قوه بینایی و خلاقیتشان تکیه دارند.
افراد بصری به ظاهر و حالت اهمیت بسیاری می‌دهند، اگرچه دلایل بسیاری وجود دارد که افراد بخواهند از لحاظ بصری خاص جلوه کنند، اما افراد بصری انگیزه دیگری برای تمرکز روی ظاهر خود دارد. افراد بصری به راحتی می توانند بر اساس ظاهرشان ظاهر انتخاب کنند. این افراد اصولاً به محض دیدن آنچه که مد نظرشان است آن را تشخیص می دهند و دقیقاً می دانند به دنبال چه چیزی هستند. به همین خاطر اصولاً سریعتر از سایرین خرید می کنند. این موضوع به همین سطحی نگر بودن این افراد نیست. این افراد نیز سود و زیان هر چیز را می سنجند، اما سریعتر از دیگران قادر به تشخیص گزینه پرمنفعت تر هستند. دال شین ج، دیداری، شنیداری، جنبشی. NLP جنبشی به احساسات ما اشاره دارد. ما از مکانیزم های جنبشی، دیداری، شنیداری، بویایی و لامسه برخوردار هستیم و با در نظر گرفتن احساسات مختلف خود و آماده بودن در برابر آنها می توانیم تفسیرات مربوط به فرایندهای جنبشی خود را کنترل کنیم. تقلید و تطبیق. افراد برای بیان احساسات و برقراری ارتباط با دیگران از عبارات و کلمات بهره می جویند. با آگاهی از این موضوع، یک فرد برای شناسایی و بیان تجربیاتش از سیستم‌های دیداری، شنیداری و جنبشی خود استفاده می کند. برای مثال، اگر سیستم دیداری فردی بر سایر سیستم‌های کاربردیش غالب باشد، او از عبارتی همچون می‌بینم که ماشینت رو عوض کردی، دیدی چی گفت؟ خوب به نظر میرسه استفاده می‌کند و اگر سیستم شنیداریش غالب باشد، از عباراتی همچون شنیدم که ماشینت رو عوض کردی، شنیدی چی گفت؟ گوشم با شماست بهره می‌جوید. سنجش، پیمایش و پیشروی. مرحله بعدی معادل دستکاری ذهنی است که پیش از این تعریف کردیم و کوچکترین مرحله از این مراحل است. سنجش و چینش آینده پیش از وقوع آن و به صورت سناریوهای احتمالی به کنترلگرهای ماهر کمک می کند که سوژه خود را در مسیر روانشناسانه و برنامه ریزی شده به سمت آینده برده و رفتار و واکنش‌های آنان را در زمان حال کنترل کنند. مهمترین بخش اجرای این یک سناریو با مسیر روانشناسانه برای پیشبرد آینده‌ای بهتر در زمان حال خلاصه می شود. برای مثال، وقتی یک هیپنوتیزم کننده بخواهد که احساس بخشندگی و دست و دلبازی پس از دریافت پول را در سوژه خود ایجاد کند، این سناریو را خواهد داشت که به سوژه بگوید که لحظه‌ای دریافت چک حقوق بعدیش را تصور کند. هیپنوتیزم کننده باید اطمینان حاصل کند که سوژه در این تصویرسازی از تمام حواس پنجگانه خود استفاده می کند و آنچه خواهانش است را می بیند، می شنود، لمس می کند و غیره. این همان چیزی است که تصویرسازی واقع بینانه به ارمغان می آورد. این مسئله اجازه می دهد تا ذهن به لطف دامنه حسی خود سناریوی آینده را فعلی و در زمان حال تصور کند. هنگامی که هیپنوتیزم کننده سوژه خود را به طور ضمنی وارد آینده احتمالی می کند، شروع به دادن پیشنهادات خود کرده و پیگیر بازخوردها و پاسخهای مربوط به آن پیشنهاد می شود. برای مثال، هیپنوتیزم کننده ممکن است چنین پیشنهادی دهد:
تصور کنید که فردی بسیار سخاوتمند هستید و حقوق خود را به آن افرادی که واقعاً به آن نیاز دارند می‌پردازید، چرا که آنها انسان‌های خوبی هستند و با وجودیت خود به جهان سود می‌رسانند. سپس هیپنوتیزم کننده با مشاهده علائم فیزیکی فرد به سناریوی چیده شده برای آیندهش از تبعیت و انطباق فرد با خواسته‌ای مطرح شده اطمینان حاصل می کند. تقلید و تطبیق. الگوی تنفسی. افراد معمولاً حین صحبت نفس خود را بیرون می دهند. به نحوی تنفس افراد به هنگام صحبت کردن توجه کنید. زمان دم و بازدم خود را با فرد مورد نظر مطابقت دهید. وقتی صحبت می کنید و کلمات را به زبان می آورید، هوا را از ریه های خود خارج کرده و همزمان با طرف مقابل هوا را دوباره به ریه های خود بکشید. همزمان با فرد مورد نظر اکسیژن را استنشاق کنید. شما می توانید با نگاه کردن به بالای شانه افراد الگوی تنفسیشان را تشخیص دهید. بالا آمدن شانه ها نشانه دم و پایین رفتن آنها نشانه بازدم است. حالت و شیوه ایستادن. بسیاری از افراد با تغییر حالت و حرکاتشان شیوه نگرش خود را بیان می کنند. تمام حرکاتشان را به طور جداگانه و با توجه دنبال کنید تا بتوانید میان حرکات و احساساتشان تعادل برقرار کنید. فرد مد نظر شما با دستهایش ارتباط برقرار می کند یا با تکان دادن و حرکت آرام سر، حرکت دستانش مداوم، تکراری و تدافعی است یا بازدارنده. حرکات فردی که با او صحبت می کنید را محتاطانه دنبال کرده و نسبت به او از خود واکنش نشان دهید. پیش از شروع کافی است چند ثانیه صبر کنید و سپس هنگامی که او سرش را پایین انداخت به سمت راست مایل شوید. جهتیابی بدنی. نحوه ارتباط نشانگر احساسات و ادراک افراد است. وقتی شروع به تقلید حالت صورت و بدن یک فرد کنید، اطلاعات بیشتری نسبت به او به دست می آورید و راحت‌تر قادر به درک افکار او خواهید بود. فرد مد نظر شما ایستاده، نشسته، لم داده و یا به سمت جلو خم شده است. آیا دستانش را در هم برده و پاهایش را روی هم انداخته است؟ آیا نحوه ایستادنش به جهت خاصی متمایل است؟ آیا پاهایش را به طور هم جهت یا خلاف جهت هم روی زمین گذاشته است؟ آیا چیزی مانند قهوه و یا خودکار در دست دارد؟ وقتی پاهایتان را روی هم انداختید و دستانتان را به سمت ظرفی که روی میز بود بردید، 4 الی 5 ثانیه مکث کنید و سپس همه حرکات فرد مورد نظر را تقلید کنید. انرژی. این بدین معناست که فردی که طرف مقابل را زیر نظر دارد باید کاملا روی او تمرکز کرده و آگاهانه تمام مسائل شخصی خود را نادیده بگیرد. زبان کلامی. ارتباط کلامی هم به صورت گفتاری و هم به صورت نوشتاری قابل برقراری است. تعامل کلامی عموماً به مسائلی همچون سخنرانی ها دلالت دارد، در حالی که تعامل غیر کلامی به راه‌های ارتباطی دیگری همچون زبان بدن، حرکات فرد و سکوت او دلالت دارد. بلندی صدا، لحن و سرعت کلام، تون، آهنگ، ضرب، گام و موارد دیگر همگی عناصر مهمی در تعامل با افراد دیگرند. یکی از
بهترین راه‌ها برای ایجاد رابطه دوستانه با یک فرد تلاش برای شبیه کردن صدایتان به آن فرد است. تلاش کنید که تا حد ممکن کلامتان را به فرد مقابل شبیه کنید. اما سعی کنید که تا حدی پیش نروید که فرد مقابل متوجه تقلیدتان شود. اگر کسی صدای نرم و آرامی دارد، کلام مورد استفادهش نیز باید از آن نرمش برخوردار باشند. اگر فردی سریع صحبت می کند، سعی کنید سرعت کلامتان را تا جایی که باعث توپق زدنتان نمی شود با او یکسان کنید. اگر فردی با تون صدای بلند صحبت می کند، شما نیز تا جایی که باعث آزار دیگران نشود با صدای بلند با او سخن بگویید. با توجه به آموزه‌های زبان عصبی، انطباق گفتار دیگران با تقلید بلافاصله از آنها در آغاز حرف‌هایشان آسان‌تر است. کنده‌سازی زبان. کنده‌سازی اصطلاحی است که به فرایند جمع‌آوری تکه‌های کوچک، اطلاعاتی مجزا و تبدیل آن به یک کل یا کنده مستقل اطلاق می شود. با جمع‌آوری این تکه ها و تبدیل آنها به کنده های مستقل می توانید میزان اطلاعاتی که می توانید به خاطر بیاورید را افزایش داده و بهبود بخشید. فیلترهای زبان. تعمیم. گاهی اوقات شما از مسائلی آگاهی دارید و آن را به دیگران گوشزد می کنید، اما کلام شما دهان به دهان چرخیده و دچار تغییرات اساسی می شود. علت این امر آن است که افراد اصولاً تجربه شما برای رسیدن به آن نتیجه و مفهومی که بیان کرده اید را ندارند و به همین علت از درک مفهوم دقیق آن عاجز بوده و هر اعمال تغییراتی در آن را برای خود جایز می دانند. آنها به جای اینکه زمانی را اختصاص داده و به نظراتی که می شنوند فکر کنند، تنها آنچه در ذهنشان از حرفهای افراد دیگر مانده است را پخش می کنند و حرفهایی می زنند که نه در آن تخصصی داشته و نه پیچیدگی آن را درک می کنند. برای مقابله با این امر به واقعیت‌های وجودی خود تکیه کرده و از تعمیم دادن نظراتی که میشنوید خودداری کنید، چرا که آنها در ماهیت نظراتی برخاسته از تفکرات غیر منطقی اند. حذف. هر ادعایی که برای درک آن نیاز به داشتن یک سری فرضیات باشد را میتوان اشتباه در نظر گرفت و از ذهن حذف نمود. حذف‌های ذهنی ساده به طور خودکار برای منبع و یا رفع اطلاعات به حاصل به واسطه برنامه عصبی زبانی صورت می‌گیرد. درست مثل متن بلندی که هسته اصلی و معنای آن را می‌توان تنها در چند عبارت کوتاه خلاصه کرد. تحریف در NLP نیز یکی دیگر از فرآیندهای سگانه هسته‌ای، تعمیم، حذف و تحریف بر اساس مدل متا است. تحریف زمانی رخ می‌دهد که مطالب گفته شده توسط ما با اطلاعات اصلی ثبت شده و در ذهن ما در تناقض باشند. تکنیک‌های تاثیرگذار در NLP. کلمات کلیدی. تصور کنید که قدرت تاثیرگذاری بر ضمیر ناخودآگاه افراد را در اختیار داشته باشید. تصور کنید که برای چنین عملی تنها کافی باشد که از چند کلمه اصلی و کلیدی استفاده کنید که ناخودآگاه انسان را وادار به واکنش نشان دادن کند. تصور کنید که قادر به انجام این عمل هم به صورت گفتاری و هم نوشتاری باشید. علت این که این مسائل را با شما به اشتراک می‌گذاریم
این است که باید بدانید همه ما در طول زندگی خود و تحت شرایط خاصی به آرامی تحت تاثیر قدرت هیپنوتیزم کننده این کلمات قرار گرفته و آنها را پذیرفته ایم. این فرایند در دوران نوزادی و حتی پیش از آن که شروع به حرف زدن کنیم اتفاق می افتد. البته که شما به خاطر تحت تاثیر قرار گرفتن به واسطه این کلمات متهم نمی شوید، چرا که این عبارات عموماً بسیار دقیق و شفاف بیان شده و هیچ رد از تأثیر گذاری بد در آنها دیده نمی شود. اما در صورت استفاده آگاهانه و یا حتی به عمد این کلمات قادرند میزان تأثیرپذیری شنونده را تا حدود بسیار زیادی افزایش دهند. قدرت کلمات: ما موجوداتی هستیم که قدرت انتقال و ایجاد افکار و عواطف در ذهن سایر موجودات را در اختیار داریم. انسان موجودی اجتماعی است و به همین علت به افکار و اعمال سایر افرادی که در اطراف او هستند احترام می‌گذارد و در پی آن است که نگرش و شیوه این افراد را به سمت گرایشات خود متمایل کند. همه ما در تلاشیم تا ذهن دیگران را دستکاری کرده و کلمات مد نظر خود را به آن راه دهیم. اگرچه هر ارتباطی ممکن است آلوده به دستکاری های ذهنی و سوء استفاده های عاطفی باشد، اما باز هم تمایز قائل شدن میان ارتباطات موسوم به دوستانه و ارتباطات اجباری تحمیل شده از سوی دیگر افراد از اهمیت زیادی برخوردار است، چرا که مورد اول به شیوه تفکر و ارتقاء سطح فکری و مورد دوم به تخریب و واژگونی روانی منجر خواهد شد. با وجود تلاش مداوم بشر، هیچ سیستم تشخیص نیت از پیش تعیین شده‌ای وجود ندارد و فرایند درک محیطی انسان از هدف اطرافیان برای برقراری ارتباط همچنان مانند مسیری لغزنده و پرچاله است. روش‌های تکنیکی بله گفتن: سعی کنید که در برخورد اولیه با افراد چند سوال ساده که پاسخ آنها صرفاً بله است را بپرسید و همراه با فرد مورد نظر به صورت تأکیدی واژه بله را تکرار کنید. هر بار باید حداقل 3 سوال با جواب بله را پشت سر هم بیان کنید. مطمئناً در این روش نیز نباید زیاده روی کرد، پس با سوالات عمومی بپرسید و یا سوالات را به یک محدوده اختصاصی ویژه محدود کنید. هرچند که در یکی از مطالعات اثبات شده است که گرفتن حداقل 8 جواب بله پیش از پایان دادن به سوالات ضروری است. با حرکت آرام سرتان و گفتن بله درسته در حین صحبت‌هایتان طرف مقابل را تشویق کنید. اگر سوالی که نیاز به گرفتن بله در آن دارید را نمی‌خواهید به طور مستقیم بپرسید، آن را میان سوالات مشابه دیگر در همان حوزه پنهان کنید. بدیهه گویی یک راهکار ادبی برای بیان جمله‌ای مبتنی بر شواهد حقیقی و اثبات شده است. این مسئله بدین معناست که برای بیان یک مسئله دیگر آوردن شواهد برای اثبات حقیقت آن ضرورتی ندارد و همگان آن مسئله را به عنوان یک حقیقت آشکار پذیرفته‌اند. گاهی میتوان در میان بیان این بدیهیات یک مسئله متناقض و پذیرفته نشده را در روند بیان سایر حقایق گنجاند و آن را منطقی جلوه داد. از این روش اصولاً بیشتر در مباحث فلسفی و به خصوص در میان بیان نکات منطقی به عنوان ابزار بلاغی بهره برده می شود.
فرمانهای جاسازی شده در NLP. در این مرحله فرد هیپنوتیزم کننده داستان جالبی را برای سوژه خود بیان می کند. هدف از بیان این داستان منحرف کردن تمرکز فرد و نفوذ به آن است. این داستان همچنین ممکن است در برگیرنده ایده های پنهانی باشد که به گونه‌ای دلپذیر در داستان جاسازی شده و یا در ضمیر ناخودآگاه سوژه یافت می شوند. هیپنوتیزم کننده اصولاً از این فرایند برای نفوذ به ضمیر ناخودآگاه فرد سوژه و دستیابی به خاطرات مربوط او در گذشته استفاده می کند. این فرایند معمولاً به منظور بازیابی اطلاعات از طریق یافتن آگاهی نسبت به تجربیات گذشته فرد مورد استفاده قرار می گیرد. وقتی هیپنوتیزم کننده توانست به واسطه داستان بیان شده و ایده های پنهانی به ضمیر ناخودآگاه فرد نفوذ کرده و علل مشکل احتمالی او را در خاطرات و تجربیات گذشته‌اش بازیابی کند، در نهایت می تواند به فرد مورد نظر برای تغییر وضعیت کنونیش کمک کند. پیش‌فرض‌ها. پیش‌فرض دقیقاً چیست؟ می‌دانیم که تئوری یک ایده انتزاعی است و برای بیان تئوری نیاز به پیش‌فرض داریم. شما و تمام کسانی که میشناسید به طور مداوم و روزانه از پیش‌فرض‌های ذهنیتان بهره میبرید. مسائلی را بیان میکنید، در بحث‌ها شرکت میکنید و در مورد مسائل اظهار نظر میکنید. در واقع اعتبار هر فرد به کلماتی است که استفاده میکند. حدوداً در تمام عباراتی که شما بر زبان می آورید یک یا چند پیش‌فرض نهفته است. بهترین راه تفهیم این مفهوم استفاده از مثالی ساده است. به بیان یک جمله معمولی و ساده فکر کنید. برای مثال وقتی می گویید بچه ها عقب ماشین نشسته اند، پیش‌فرض‌های مشخصی در ذهن شما نسبت به این موضوع وجود دارد. اولین پیش‌فرض وجود ماشین، دومین پیش‌فرض وجود بیش از 2 صندلی جلو در ماشین و سومین پیش‌فرض وجود بیش از 1 بچه در ماشین است. تمام این مسائل پیش‌فرض‌های ذهنی موجود در ذهن شما پیش از بیان آن جمله عادی است. تکنیک لنگراندازی در NLP. انواع. تکنیک لنگر در NLP یکی از اولین مفاهیمی است که در NLP به آن اشاره می شود. این تکنیک یکی از اصلی ترین تکنیک های تغییرات فردی در NLP است. در این تکنیک ماشه یا محرکی برای فرد ساخته می شود که عکس‌العمل خاصی را برمی‌انگیزد و می تواند در هر یک از حواس 5گانه نصب شود. آیا تاکنون برایتان پیش آمده است که در ماشین نشسته باشید و در حال گوش دادن به آهنگی قدیمی که مدت هاست به آن گوش نکرده اید باشید و احساس کنید که شنیدن این موسیقی شما را به سمت احساساتی که در گذشته داشته اید می کشاند؟ علت این موضوع آن است که نخستین باری که به این آهنگ گوش داده اید در حال تجربه احساسی خاص بوده و این آهنگ در ضمیر ناخودآگاه شما به آن احساس خاص وصل شده است. در این فرایند آن آهنگ به لنگر آن احساس خاص بدل شده است. حال هر وقت که آن آهنگ را بشنوید باعث ایجاد تحریکات خاص و مشابه به بار اول در مغز شما خواهد شد. طراحی. اغلب هیپنوتیزم کنندگان بر این باورند که لنگرها
موارد بسیار مناسبی برای کمک به هیپنوتیزم شدن مراجعانشان هستند. به عنوان مثال وقتی به یاد می آوریم که در گذشته به دلیل انجام یک کار خوب مجازات شده اید، هیپنوتیزم کننده می تواند به بخش خاص مربوط به این خاطره در حافظه تان وارد شود و به شما کمک کند که این احساسات ناگوار به جا مانده را با احساسات دیگری جایگزین کنید. در همین حین که شما در حال بازسازی احساستان هستید، هیپنوتیزم کننده شما را وادار خواهد کرد که لنگر جدیدی به سوی این احساس ایجاد کنید. برای مثال، حین تغییر احساستان شما را وادار به بشکن زدن می کند. راه اندازی: اکنون هر بار که بشکن بزنید حس خوبی به شما دست خواهد داد، چرا که این عمل به حس و خاطره خوب لنگر خورده است. تکنیک لنگر می تواند مشوق شما در ایجاد و درک مجدد احساسات خوب باشد. از این تکنیک عموماً برای کمک به افراد برای گرفتن رژیم غذایی و کاهش وزن استفاده می شود. در این موارد هیپنوتیزم کننده سعی می کند تا توجه و تمرکز ذهن مراجع خود را به تصویر ذهنی خوب و مثبتی از خودش گره بزند. برای نمونه در مثالی که بیان شد، این کار را با لنگر زدن تصویر ذهنی مراجع خود به تصویری از خودش در وزن ایدئال و مد نظرش انجام می دهد. اکنون هر دفعه که مراجع کننده به آن تصویر ذهنی از خود رجوع کند و آن را به خاطر بیاورد، حس خوبی که از آن تصویر که به آن لنگر خورده است نیز در ذهن و روان فرد ایجاد شده و باعث اعتماد به نفس و نشاط او می شود. تمایل به کاهش وزن در افرادی که به واسطه هیپنوتیزم این لنگر را در خود ایجاد می کنند، در مقایسه با کسانی که این کار را انجام نمی دهند به طور چشمگیری بیشتر است. فرایند لنگراندازی در موارد مختلف می تواند برای پیشرفت و بهبود فردی مورد استفاده قرار گیرد. نکات قابل توجه: آنچه نیاز است این است که شما باید اعتماد به نفس کافی برای لنگر زدن به دیگرانی که احساسات خوبی به آنها دارید و یا مایل به داشتن آن هستید را داشته باشید. وقتی که این احساسات به نقطه اوج خود رسیدند، باید لنگر را بیندازید تا شرایط احساسی که می‌خواهید به آن متصل شوید را با استفاده از آن لنگر به خاطر آورید. برای مثال بیایید به نحوه لنگر اندازی در یک شرایط عاطفی و رمانتیک نگاهی بیندازیم. برای مثال به لحظه‌ای فکر کنید که به هنگام صحبت کردن با یک فرد و یا نگاه کردن به او متوجه تبلور احساساتی در قلب خود می شوید. حال احساسات درون شما شکل گرفتند و از این پس حتی با فکر کردن به این لحظه و یا تصور کردن چهره آن فرد به هنگام صحبت در ذهنتان می توانید دوباره آن احساس را در قلب خود حس کنید. اما شما می توانید با استفاده آگاهانه از مکانیسم لنگراندازی این فرایند حسی را تسریع بخشید.